من فکر میکنم بدفهمی در واقع فقط از سوی کسانی بود که به قصد بدفهمی این کار رو این متن رو مطالعه کردن، برای اینکه من باورم نمیشه کسی بتونه اون متن رو بخونه یا نوار صحبت من رو ببینه و ازش سوء تعبیر بکنه، مگر اینکه سوء نیت باشه و کسانی که این سوء تعبیرها رو رواج دادن به گمان من با سوء نیت این کار رو کردن. من حرفم خیلی صریح و روشن بوده در مورد تحریم، از اولم تا به حال اساسا حرفم تغییر نکرده. من تصورم این است که تحریم های نیم بند، تحریم های یک طرفه، تحریم هایی که فقط دو سه کالا رو در بر میگیره به نفع رژیمه. رژیمی که نفت 140 دلاری داره میفروشه در هر بشکه میتونه از کنار این تحریم ها بگذره و دیدیم که گذشت در این سالها، دیدیم که 40,000 شرکت در دبی زدن که کارش فقط گذشتن از این چیزا. اگر قرار تحریم بشه، به نظر من تنها نوع تحریمی که به رژیم به واقع صدمه میزنه تحریم کامل خرید نفت و گاز از ایرانه. نوع تحریمی است که علیه آفریقای جنوبی شد. به نظر من اون تحریم هست که این رژیم رو به زانو در میاره. تصور من هم این است که مردم اگر تصور بکنن که با چند ماه سختی این رژیم به زانو در خواهد آمد و از بین خواهد رفت، چه بسا که اون رو تحمل بکنن. در این حال اشاره کردم در اونجا که این تحریم، یعنی تنها نوع تحریمی که ممکنه به رژیم صدمه بزنه نه به مردم، نوع تحریمی است که الان از لحاظ سیاسی امکانش نیست، به لحاظ اینکه چین و روسیه سخت بعیده که به چنین تحریمی دست بزنن. من گفتم که اونجا هم گفتم که تو متن نوشتم هست که هر دو اینها در اسناد کنگره قابل دسترسی است، که تحریم باید رژیم رو مورد نشانه قرار بده نه مردم ایران رو. مردم ایران به اندازه کافی کشیدن از دست این رژیم. ولی در این حال اگر تحریم های نیم بند کارایی نداره، خب غرب و اسرائیل و اروپا، غرب به طور کلی بدون شک در مورد مسئله اتم ایران کاری خواهند کرد، دست به مقابله خواهند زد، برای من تردید نیست در این زمینه. در اون زمان یعنی در واقع انتخاب بین جنگ هست یا یک چنین تحریمی که در واقع تحریم کوبنده ای که رژیم رو به زانو در بیاره. من فقط از اون نوع تحریم جانبداری کردم و بارها و بارها گفتم که این تحریم های نیم بند فقط آب با آسیاب رژیم ریخته، فقط آقای خامنه ای رو در فرصتی قرار داده، در موقعیتی قرار داده که وابستگانش رو، سران پاسدار و سپاه و بسیجی رو با یک قرارداد، با یک اجازه وارد کردن کالا میلیونر کنه، سپاه رو اجازه داده میلیاردر بشه و دقیقاً خلاف اونچه که میخواسته انجام بده. یعنی اگر هدف تحریم ها تضعیف رژیم بوده، عملا رژیم رو تقویت کرده و به همین خاطر من باش مخالف بودم. ولی آیا تحریمی از نوع آفریقای جنوبی اگر میسر بشه، که گفتم به نظر من به لحاظ چین و روسیه، ولی اگر میسر بشه من باش شخصا موافقم، من موافقم در اون صورت، برای اینکه فکر میکنم زمانی اون تحریم میسر خواهد شد، زمانی چین و روسیه به اون خواهند پیوست که تنها بدیل موجود اون وقت جنگ خواهد بود. بین جنگ و یه تحریم اینجوری قطعا من تحریم رو ترجیح میدم.